بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جانی شارجه، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما ایزن هستم. برنامه امروز در مورد قسم خوردن هست و آداب قسم خوردن. ما در برنامه گذشته به تعدادی از ادب‌های قسم یاد کردن اشاره کردیم و ذکر کردیم. تقریبا 3 مورد رو ما ذکر کردیم. مورد چهارم و ادب چهارم از آداب قسم یاد کردن اینه که انسان هرگز زیاده روی نکنه در قسم خوردن. یعنی هر کاری که انجام میده فوراً قسم یاد بکنه. این عادتش نباشه و درست نیست که انسان مسلمان صفتش این باشه که زیاده قسم یاد بکنه بر کارهاش. یعنی به مجردی کاری انجام میده هی به خدا قسم، به خدا راست میگم، به خدا، یعنی این کار رو مثلا انجام، به خدا هی قسم یاد بکنه. نه، این درست نیست. انسان مسلمان سعی بکنه که بر هر چیز کوچک بزرگی قسم یاد نکند و این دلالت بر تقریبا ما بگیم عدم توجه به عظمت الله تبارک و تعالی است یا دست کم گرفتن ذات باری تعالی است. چون خداوند اینطوری نیست که ما به هر چیز کوچکی بیایم قسم یاد بکنیم و هی بگیم به خدا قسم، به خدا قسم. این استهانت و دست کم گرفتن ذات باری تعالی است که هی ما بیایم قسم یاد بکنیم. و به همین خاطره که خداوند در قرآن کریم می‌فرماید واحفظوا ایمانکم، یا از اول ولا تجعلوا الله عرضة لایمانکم. خداوند را آماج قسم‌های خودتون قرار ندید. دنبال می‌فرماید واحفظوا ایمانکم، قسم‌های خودتون رو حفظ کنید. یعنی ای زیاد قسم نخورید. و این قسم خوردن از صفت انسان مسلمان نیست که هی قسم یاد بکنه. و حالا بعضی خیال میکنن که هی قسم یاد بکنه این دلالت بر اینه که خلاصه دلالت بر تقوا و پرهیزگاریش میده. نه، هر چیزی که انسان به انجام اون هی قسم یاد بکنه نیست. که انسان وقتی که خودش راستگوست و راست میگه، انسان ها میدونن که انسانی که 1 بار یا 2 بار با شما تعامل میکنه، با شما برخورد میکنه، هر انسانی خداوند بهش عقل داده، میدونه که شما راست میگید یا دروغ میگید. اگر هم شما هی قسم یاد بخورید و قسم یاد بکنید، بازم شناخته میشید که آیا راستگو هستید یا راستگو نیستید. پس به مجرد انجام کاری ما هی قسم یاد نکنیم و سعی کنیم که خداوند رو تعظیم بداریم و هی به خدا قسم یاد نکنیم. از دیگر آداب قسم خوردن استثناء قرار دادن در قسم هست. انسان وقتی که قسم یاد میکنه استثناء قائل بشه. مثلا شما میخواید کاری انجام بدید، هنگام قسم خوردن میگه انشاءالله. و مقصود از این انشاءالله این نیست که مثلا ما بگیم قسم یاد بکنیم و نیتمون این باشه که پایبند به قسممون نباشیم و اون قسم رو انجام ندیم. نه، زیرا این دلالت بر نفاق انسان هست، منافق بودن انسانه. مقصود ما این نیست که بگیم انسان قسم بخوره و نیت بکنه که قسمش رو انجام نده. یعنی وقتی که استثناء قرار میده میگه انشاءالله. مقصود اینجا اینه که وقتی که انسان قسم یاد میکنه و میگه انشاءالله، اگر خدای ناکرده اتفاقی افتاد و نتونست به قسمش وفا کنه و پایبند بشه، در اینجا یعنی قسمگیر نمیشه. مثلا ما بگیم یکی به شما میگه که این کار رو برای من انجام بده، شما میگید قسم به خدا انجام میدم انشاءالله. خب اینجا انشاءالله این اگر خداوند بخواد. حالا اگر طوری شد که نشد، پس چون شما استثناء قرار دادید دیگه قسمگیر نمیشید.
لازم نیست که کفاره قسم بدید. پس استثناء در قسم این مزیت رو داره که شخص قسمگیر نمیشه. اگر اتفاقی افتاد و نتونست پایبند به قسمش بشه، گناهی بر اون نیست. رسول خدا صلی الله علیه و سلم در این مورد میفرماند من حلف فاستثنى فان شاء مضى و ان شاء ترک غیر حانث. میگه کسی که قسم خورد و استثناء قرار داد، فان شاء مضى، حالا اگر دوست داره که انجام بده انجام میده و اگر دوست ندارم انجام نمیده، غیر حانث، در حالی که دیگه قسمگیر نمیشه. پس اینم بسیار مهمه و خیلی ممکنه ندونن، خیلی ممکنه متوجه نمیشن و نمیدونن که اگر شما گفتید انشاءالله دیگه قسمگیر نمیشید و گردنگیر شما نمیشه و کفاره قسم شامل حال شما نمیشه. اگر انجام ندادید گناهی بالای شما نیست. پس این دقت کنید، هر وقت قسم یاد میکنید بگید انشاءالله. کسی از شما درخواستی میکنه، چیزی میکنه، مثلا بگید انشاءالله. حالا اگر تونستید انجام بدید، نتونستید هم دیگه گناهی بالای شما نیست. از دیگر آداب قسم خوردن ابرار المقسم هست، یعنی خوبی کردن به کسی که قسم یاد میکنه. مثلا شما دوستی دارید، برادری دارید و اون میاد قسم یاد میکنه و اینجا درستش اینه که شما خلاف اون انجام ندید. مثلا میگه به خدا قسم این کارو بکن، به خدا قسم این کارو بکن. سعی بکن تا جایی که انسان در توانش هست خلافش رو انجام ندی. یا مثلا قسم میخوره که به خدا قسم این کار رو نکن، شما خلافش رو انجام نده. تا جایی که یعنی این عمل معصیت و گناه نباشه، تا جایی که انسان در توانش هست خلاف اون انجام ندید. در حدیث براء ابن عازب رضی الله عنه اومده که برا میگه که امرنا رسول الله صلی الله علیه و سلم بسبع و ذکر منها و ابرار المقسم. میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم به ما 7 چیز امر کرده که از جمله این 7 چیز یکیش و ابرار المقسم. ابرار المقسم یعنی این که ما خوبی بکنیم، نیکی کردن به کسی که قسم یاد میکنه و قسمش رو به حساب بهش اهمیت بدیم و انجام بدیم. از دیگر آداب عبادت قسم اینه که انسان، کسی که قسم به خدا میخوره، ما اونو تصدیقش کنیم و این واجبه. و انسان راضی بشه به این که این شخص قسم خورده. مثلا وقتی میگه قسم به خدا من راست میگم، خب این دیگه شما وظیفه دارید که قبول بکنید، چون به خدا قسم یاد کرده. حالا اگر دروغ میگه اون دیگه بالای خودشه و گناهش گردن خودشه، ولی شما به خاطر تعظیم ذات باری تعالی وقتی یکی مسلمانی میگه من به خدا قسم میخورم که راست میگم، من این کارو نکردم یا این کارو من به این خاطر انجام دادم نه به قصد دیگری، شما این قسم خوردنش رو تصدیق بکنید. و این از صفات انسان مسلمانه. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید من حلف بالله فلیصدق. کسی که به خدا قسم یاد میکند پس راست بگوید. وقتی که به ذات باری تعالی قسم یاد میکنی راستگو باش و در قسمت راست باش. و من حلف له فلیرضى. و کسی که به خاطرش قسم یاد کرده شده
پس راضی بشه. وقتی که قسم یاد میکنه جلوی تو میگه به خدا قسم من راست میگم این کارو مثلا من انجام ندادم یا انجام دادم به این خاطر، شما راضی باش به این قسم خوردنش. و من لم یرد فلیس من الله، نعوذ بالله. و کسی که راضی نشه به این قسمی که این میخوره پس از چیزی نیست. فلیس من الله و من لم یرد فلیس من الله. کسی که راضی نمیشه به خدا براش قسم یاد میکنی و راضی نمیشه دیگه فلیس من الله، دیگه نیازی نیست. فلیس من الله یعنی این شخص دیگه، یعنی وقتی که شما براش میگی به خدا قسم دی حرف تو رو قبول نمیکنه، انگار توجهی به ذات باری تعالی نداره. زیرا پیامبران صالحین وقتی که قسم به خدا یاد میشد ذات باری تعالی را معظم می داشتند و روایت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند رأى عیسی ابن مریم رجلا یسرق فقال له اسرقت قال كلا والذي لا اله الا هو فقال عیسی آمنت بالله وكذبت عینی. میگه حضرت عیسی ابن مریم مردی را دید که دزدی میکرد. فقال له اسرقت، بهش گفت که آیا دزدی کردی؟ اون شخص گفت که نه. والذی لا اله الا، به خدایی که جز او ذاتی نیست. والذی لا اله الا، قسم به خدایی که جز او معبودی به حق نیست. فقال عیسی، حضرت عیسی فرمودن آمنت بالله، به خدا ایمان آوردم. و کذبت عینی، و چشمم رو دروغگو پنداشتم. یا و کذبت عینی، چشم من دروغ گفت. پس این انسان مسلمان باید اینگونه باشه، وقتی که قسم یاد میکنه خلاص تو قسمش رو قبول کن دیگه. اگر راست میگه یا دروغ میگه اونش دیگه با الله هستش، تو که در دل او نیستی که آیا راست میگه یا دروغ میگه. پس اینو حکم این چیز رو و این قسم خوردنش رو به خداوند بسپار. شما وظیفه داری که از نظر اسلام اینه که وقتی که یک میگه به خدا قسم، به ذات باری تعالی قسم یاد میکنه، شما او رو تصدیق بکنید. این صفت انسان مؤمنه که ذات باری تعالی رو معظم بدارد، گرامی بدارد و توجه بکند به این گفته. چون اگر توجه نکنه دیگه مسلمانی وجود نداره. وقتی شما یکی به قسم به خدا یاد میکنم و قسم میخورم و تو تصدیق من نمی کنی، یعنی چی؟ فلیس من الله. دیگه این اصلا اسلامی وجود داره؟ ایمانی هست مگه؟ وقتی که شما من به خدا قسم یاد میکنم و شما تصدیق من نمی کنی و مرا دروغگو میپنداری، انگار که اصلا توجهی به ذات باری تعالی نداری شما. از دیگر آداب قسم خوردن اینه که انسان قسم خوردن رو وسیله‌ای برای تجارت قرار نده. امروزه این ظاهره زیاد شده در بین ما و میاد قسم یاد میکنه و هی قسم میخوره برای اینکه کالایش رواج پیدا بکنه و فروش بره زیاد. خودش هم میدونه که دروغ داره میگه. امروزه این در بین تجار و بین فروشندگان زیاد این عمل اتفاق میفته. مثلا شخص خودش میدونه وارد کننده کالاست، جنسش مثلا جنس چینی است، از چین وارد میکنه یا از هر کشوری دیگری وارد میکنه. مثلا میگه نه، اونجا میره با حالا شرکت ها بست و بند میکنه و به جای اینکه مثلا بنویسه ساخت چین، مثلا مینویسه ساخت فرانسه، ساخت انگلیس، یا ساخت فلان کشور، یا ساخت مثلا ترکیه، یا ساخت هر کشوری، ساخت ژاپن،
ساخت اسپانیا مثلا. خب خودش هم میدونیم داره دروغ میگه. این جنس از چین وارد کرده و اونجا هر اسمی که دوست داره روش میذاره و مشتری هم وقتی میگه نه قسم میخورم این جنس اصلیه، این جنس ژاپنی اصله، خودش هم میدونی چینیه، ژاپنی اصله، قسم هم یاد میکنه و خریدارم خب وقتی که شخص میگه به خدا قسم این جنس اصلی است، خب تصدیقش میکنه، جنس رو میخره و باعث رواج این کالا و این تجارتش میشه. پس این عمل و قسم خوردن به ذات باری تعالی برای اینکه این تجارتش رایج بشه و رواج پیدا بکنه، این درست نیست و حرام است. و بعضیا ممکنه قسم میخوره نه به خدا، مثلا شما مثلا میگه آقا جنس چنده، میگه مثلا 100,000 تومان، نه کمی ارزونتر بده، به خدا قسم نه اصلا فایده نداره، به خدا قسم من مثلا 5 تومن درش فایده میبرم، در حالی که دروغ میگه، خودش هم میدونه ممکنه 50% هم فایده روش میکشیده. پس شما مجبور نیستید که برای این کارتون هی قسم یاد بکنید. دوست داری بفروش، دوست نداری نفروش، قسم هم یاد نکن. بگو آقا برای من نمیصرفه بیشتر از این، قسم هم یاد نکن، قسم گیرم نمیشی، دروغ هم نمیگی، میگی آقا برای من نمیصرفه این قیمتی که شما میگید، نمیصرفه این قیمت، اگر راضی هستی من به این قیمت به شما میدم. مثلا شما میگی 100,000 تومان، میگه نه 70,000 تومان، شما هی قسم میخورید نه والله من بیشتر از این خریدم، در حالی که خریدتم کمتر از اینه. لازم نیست که شما هی به این امور قسم یاد بخورید، نه برای من نمیصرفه، اگر میخواید مثلا 90,000 تومان 85,000 تومان میدم، کمتر از این برای من فایده نداره. ده لازم نیست که هی به ذات باری تعالی متوسل بشه قسم بخوری، قسم به دروغ، و به خاطر این بیایید قسم یاد بکنید. در حدیث ما داریم که رسول الله صلی الله علیه و آله میفرمایند ثلاثة لا ينظر الله إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم أشيمة زان وعائل مستكبر ورجل جعل الله بضاعته لا يشترى إلا بيمينه ولا يبيع إلا بيمينه. خب میگه 3 چیز یا 3 کس هستن که فردای قیامت خداوند اصلا به اونها نگاهی نمیکنه و تزکیهشون نمیکنه و عذاب دردناکی برای اونها هست. از جمله اونها یکیش چیه؟ و رجل جعل الله بضاعته لا یشتری الا بیمین، کسی که فقط کالایش رو به وسیله قسم خوردن به فروش میرسونه و لا یشتری یعنی از او خرید نمیشه مگر به قسم خوردن، و لا یبیع الا بیمین و نمی فروشد مگر به قسم خوردن. پس این درست نیست که انسان به وسیله این حالا کالای دنیوی بیاد بفروشه و هی قسم یاد بخوره. انشاءالله که خداوند به همه توفیق بده که وقتی که قسم یاد میکنیم ذات باری تعالی رو گرامی بداریم، معظم بداریم و به هر وسیله‌ای به حساب قسم یاد نکنیم. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما عزیزان رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.